بیت کوین کش میگه من بیت کوین واقعی ام و اون بیت کوینی که شما الان دارید استفاده میکنید کیکه. یعنی در اصل میگه اون زمان که ساتوشی ناکاموتو میخواست بیت کوین رو درست بکنه، منظورش کاری که شما باش دارید الان انجام میدید نیست، من دارم درستشو درست میکنم براتون. در از جریان چیه؟ بیت کوین یه تیکه کده، یه تیکه کد برنامه نویسی شده است. این کد به صورت یک دفترچه حساب کتاب عمل میکنه. اینجوری نوشته شده. این دفترچه حساب کتاب سطرای دفترچه رو، تراکنش‌های آدما رو، کی به کی چقدر داده رو میگیره توی باکسایی، توی جعبه‌ای به اسم بلاک جا میکنه و بعد این بلاک‌ها رو به همدیگه زنجیر میکنه، به همدیگه وصلشون میکنه با نشونه گذاری. اینجوری بلاک چین درست میشه. این برنامه که اسمش برنامه بیت کوین رو باید روی یه کامپیوتر نصب بکنید. حافظه تاریخی بلاک چین و حافظه دفترچه رو هم دانلود بکنید. بعد از اینکه این کارو کردید شما به یک سرویس دهنده بیت کوین تبدیل میشید. اصطلاحاً کامپیوترتون میشه نود، خودتون هم میشید ماینر. حالا شما با سرویس دادن به مردم بابت اینکه تراکنش بیت کوین رو انجام بدن و همینطور تامین امنیت شبکه باعث میشید بلاک چین بتونه انسجام خودش رو حفظ بکنه و غیر متمرکز عمل بکنه. شما هم جایزه‌ای که دریافت میکنید ماین کردن بیت کوین یا کارمزد بیت کوین دریافت میکنید. اینجوری پولش رو در میارید. این استفاده ایه که براتون داره. اما همینطور که توی یک جامعه وقتی بیشتر از 50% یک گروه از پستاندارا از جنس نر تشکیل بشه، معمولا دعوا پیش میاد و معمولا هم دعوا سر سایزشه. بیت کوین کارمزد خیلی بالایی داشت و همینطور سرعت بسیار پایینی داشت. یعنی معمولا بیت کوین رو تا کارمزد $20 و $20 به بالا موقع جابجایی زمانهای قدیم پولش رو میدادید. الان هم تقریبا یه موقعی که شلوغ میشه کارمزدش خیلی بالا میره و همینطور بلاک تایمی که داره نزدیک 10 دقیقه است. یعنی 10 دقیقه طول میکشه تا تراکنشی که شما انجام دادید نهایی بشه و خب این خیلی زمان زیادیه که بخواید شما منتظر بشید تا تراکنشتون انجام بشه. مشکل اصلی سر بلاک سایز، همون جعبه‌ای که تراکنش رو توش جا میدادن، سایز اون جعبه 1 مگابایته. مشکل اصلی سرعت بیت کوین تو همین قضیه است. این سایز 1 مگابایتیه که داره محدودش میکنه. البته این سایز 1 مگابایت بی دلیل نیست. خلاصه بین ماینرها و برنامه نویسایی که پشت بیت کوین قرار داشتن یه دعوای بزرگ انجام میشه، صورت میگیره. نزدیکای سال 2017 به اوج خودش میرسه که از دو گروه اسمال بلاکرها و بیگ بلاکرها تشکیل میشه. اسمال بلاکرها معتقد بودن این اون چیزیه که مخترع بیت کوین میخواسته. برای چی؟ به خاطر اینکه همین الان حافظه کلی تراکنش‌های بلاک چین بیت کوین نزدیک 460 گیگابایته و اگه شما بخواید بلاک سایز رو از 1 مگابایت بیشترش بکنید، به هر تعدادی که شما مثلا 2 برابر یا 3 برابرش بکنید، به همون میزان حافظه اون زنجیره تاریخی بیشتر میشه و کامپیوترهای کمتری هستن که بتونن این مقدار حافظه رو جهت صحت‌سنجی تراکنش‌ها بررسی بکنن و در نتیجه اللحاظ میزان سخت افزار مورد نیاز برای خیلی از عموم مردم نمیصرفه که بخوان نود ماینر بلاک چین بیت کوین باشن و این قضیه باعث میشه که عملا غیر متمرکز نباشه بیت کوین، دست چند تا کمپانی بزرگی بیفته که میتونن فارمای بزرگ ماین بیت کوین رو بزنن و عملا کنترل دست اوناست. قیمت بالا ببرن، پایین بیارن، تراکنش تقلبی توش اضافه بکنن. همه چیزو اونا میبینن، اونا میدونن، سنجونن. بیگ بلاکرها میگن که آقا بیت کوین قرار بود معیاری برای مبادله پول بین مردم باشه، الان همه میگیرن بیت کوین رو نگه میدارن تو کیف پولشون که قیمتش بره بالا. این اون چیزی نیستش که مخترع بیت کوین میخواسته. خلاصه اسمال بلاکرها میگن که ما بدون افزایش بلاک سایز بیت کوین آپدیتی انجام میدیم که باعث بشه که سرعت و کارمزد انجام تراکنش توی بلاک چین بیت کوین به شدت پایین بیاد، بدون اینکه به اصل کد بیت کوین بخوایم دست زده باشیم، بدون اینکه ساختار بیت کوین رو بخوایم عوض بکنیم. به این جور آپدیت هایی که ساختار رو توی بلاک چین ها دست میزنن سافت فورک میگن. از طرف دیگه یک سری بیگ بلاکرها دور هم دیگه جمع شدن و اومدن گفتن که ما میخوایم بلاک سایز بیت کوین رو 8 برابر زیاد کنیم، یعنی یک بلاک 8 مگابایت ظرفیت داشته باشه. این عمل مخالفت‌های زیادی رو به قول معروف درست کرد، چون 460 گیگابایت الان رو شما ضرب در 8 بکنید، این تازه حافظه مورد نیاز کل تراکنش‌ها واسه یه همچون بلاک چینی میشه و همینطور پروسسوری باید باشه که موقعی که تراکنش بهش میرسه توی انترابایت حافظه و تراکنش کاملا تصحیح بکنه و تایید بکنه که تراکنش تقلبی بهش نرسیده و اشتباهاً تقلبی چیزی رو ثبت نمیکنه توی بلاک چین. این مهمه و یعنی ارزش پول رسما صفر میشه. بنابراین خیلی بیت کوین کش و آپدیتی که داشت انجام میداد
باعث میشد که کل ساختار بیت کوین و اون جامعه که دور بیت کوین جمع شدن به طور کل تغییر بکنه و به این جور آپدیت ها هارد فورک میگن. اما توی دنیای کریپتوکارنسی یکی از ویژگی‌های بارز و برترش اینه که هیچ کس نمیتونه زوری چیزی رو به کس دیگه تلاوت بکنه. همه چیز برمیگرده به این که کل شبکه مجزا از همدیگه، مستقل از همدیگه چیزی رو بخوان انتخاب بکنن. توی یه همچون دنیایی توی سال 2017 بحث بالا گرفت که بیت کوین کلاسیک باید بیت کوین اصلی باشه یا بیت کوین کش. توی یک سمت کمپ رهبری مثل پیتر وویلی وجود داشت. آقای وویلی یک مهندس کامپیوتر نرم افزار بود که آپدیت سگویت رو پیشنهاد میده و با پیچیدگی‌هایی که داشته بعد از چند سال موفق میشن که این آپدیت رو اجرا بکنن روی بیت کوین. دلیل این آپدیت چیه؟ که بتونن بیت کوین رو به شبکه لایتنینگ نتورک وصل بکنن. حالا شبکه لایتنینگ نتورک چیه؟ شبکه لایتنینگ نتورک یا شبکه رعد و برق یا راه حل لایه 2 که وقتی یه بلاکچینی بسیار کنده، شما به جای اینکه به خود اون بلاکچین دست بزنید، یه بلاکچین موازی اون میذارید و تراکنش‌ها رو اونجا پروسس میکنید و بعد برمیگردونید با یه تراکنش خلاصه شده داخل بلاکچین بیت کوین اون رو ثبتش میکنید. شما توی شبکه بیت کوین یکی پول دارید به اسم شبکه لایتنینگ نتورک، پول بیت کوینتون رو به اونجا انتقال میدید، یه اکانت توی شبکه رعد و برق درست میکنید و شروع میکنید به مبادله سریع و کم خرج با آدما. بعد از اینکه کارتون تموم شد یه درخواست به شبکه رعد و برق میدید، میگید حالا پول واقعی بیت کوینمو به من برگردون و اون از کیف پولش توی بلاکچین بیت کوین پول بیت کوین شما رو به شما برمیگردونه. این فلسفه کلی راه حلی بود که بیت کوین کلاسیک اجرا کرد. و همینطور توی کمپ مقابلش راجر ور سردمدار وایستاده بود و به پشتوانه یک شرکت چینی سازنده ماینرهای بیت کوین به اسم بیت مین. این شرکت نه تنها سازنده سخت افزار ماینرهای بیت کوین بود، بلکه خودش کلی فارم بزرگ ماینینگ بیت کوین داشت، سولای بزرگ برای ماین کردن بیت کوین، سولای بزرگی پر از کامپیوتر. مشکلی که وجود داشت و مسئله که وجود داشت این بودش که نگرانی از این بود که این دو دستگی باعث بشه بخش عظیمی از شبکه بیت کوین از دست بره و اگر این اتفاق میافتاد رسما امنیت و اعتبار بیت کوین کاملا از بین میرفت. شما اگر کل امنیت شبکه بیت کوین رو بخواید با 2 تا کامپیوتر به جای n هزار تا کامپیوتر تامین بکنید، چه امنیتی وجود داره؟ خب اون 2 نفر میتونن تراکنش تقلبی ثبت بکنن. امنیت بیت کوین به اینه که هزاران هزار ماینر تو دنیا وجود داره که دارن صحح‌سنجی تراکنش‌های بلاکچین بیت کوین رو انجام میدن. خلاصه دعوای پر استرسی بود. یک قاعده کلی توی بلاکچین‌ها تعیین کننده قدرت و امنیت و ثبات یک بلاکچینه، مثل نبض و ضربان قلبش میمونه، به اسم هش پاور. هش پاور را تعیین کننده‌اند که قدرت این بلاکچین چقدر در حال حاضر. شما این 2 تا نوار قلب رو نگاه کنید. نوار قلب بالایی مربوط میشه به بیت کوین کش که نشون میده هش پاورش 2. نوار قلب پایینی نشون میده هش پاور بیت کوین رو که تا الان به 600 ای رسیده، یه چیزی اولوش 300 برابر بیت کوین کش، که خب نشون میده عملاً موقع انتخاب کردن دیولپرها و همینطور ماینرها تصمیم گرفتن چه نرم افزاری روی کامپیوتر خودشون اجرا بکنن، انتخاب نهایی رو انجام دادن. البته دقت بکنید ای که داریم میگیم یک اگزاکشه و یک کوانتیلیونه در ثانیه، یعنی یک کوانتیلیون 8 در ثانیه که عدد زیادی. میخوام بگم یعنی امنیت شبکه بیت کوین کش واقعا پایین نیست، امنیت شبکه بیت کوین خیلی بالاست. اگه مقایسه روی تعداد تراکنش در روز داشته باشیم، میانگین تراکنش‌های روزانه الان توی بیت کوین کش نزدیک 60,000 تراکنشه و میانگین تعداد تراکنش روزانه روی بیت کوین با اینکه نزدیک به 10 الی 20 برابر کارمزد بالاتری داره برای انتقال، 600,000 تراکنشه که اینم یه نشونه جالبیه که میتونیم بگیم راجبش. همینطور بیت کوین کش هالوینگ هم داره مثل بیت کوین عادی. یعنی چی؟ یعنی ماینرها جهت انجام سرویس و خدماتشون برای بلاکچین هر 4 سال کارمزدشون نصف میشه، نصف میکنه کارمزدی رو که ماینرها دریافت میکنن. این توی بیت کوین باعث میشد که هر 4 سال یه بولران داشته باشیم، یعنی قیمت بیت کوین یه دفعه سر به فلک بکشه. اما همینطور که دارید مشاهده میکنید آخرین هالوینگش توی آپریل 2020 انجام شده و هیچ تأثیری روی قیمت هم نداشته. اما اگه بخوایم از نقاط قدرت بیت کوین کش بگیم، اینه که تونسته واقعا به عنوان یک معیار انتقال پول به صورت کریپتوکارنسی توی دنیا خوش جا بندازه و همینطور با کمپانی‌های بسیار بزرگی هم معامله بکنه و قرارداد ببنده. از کمپانیایی که صاحب اسم هستن میشه به مایکروسافت اشاره کرد. یک دونه دیگه به قول معروف کمپانی ورزشیه
مجموعه استادیوم های دالاس موریک که مال مارک کیوبن، یک مولتی میلیاردر آمریکایی، که میذاره شما مثلا بلیت استادیوم ورزشی رو با بیت کوین کش خرید بکنید. همینطور یک سری فروشگاه‌های زنجیره‌ای بسیار بزرگ تو آمریکا به اسم بد بث اند بیاند، اونها هم تامین کننده انواع لوازم روزمره زندگی مردمن. فروشگاه‌های فیزیکی دارن و بیت کوین کش قبول میکنن که میشه بهش اشاره کرد. یک مورد دیگه از نقاط قوت بیت کوین کش اینه که توی السالوادور همراه بیت کوین کلاسیک اصلی به عنوان معیاری برای رد و بدل کردن پول بین آدم‌ها استفاده میشه. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. خدا نگهدار شما.